شما در حال گوش دادن به کلماتی هستید که شاید آخرین تلاش برای درک حقیقتی باشد که در زیر پوست تمدن ما در حال تپیدن است. آیا تا به حال از خود پرسیدید چرا علی رغم پیشرفت‌های خیران دسته تکنولوژی احساس ناامنی و اضطراب مانند یک مه غلیظ بر تمام جهان سایه افکنده است؟ در این لحظات جهان در حال تجربه تغییری است که نمونه آن در هزاران سال گذشته دیده نشده است. در این کتاب صوتی ما قرار است از پرده‌هایی عبور کنیم که قرن‌هاست بین ما و واقعیت کشیده شده است. آیا بحران‌های اقتصادی، جنگ‌های بی‌پایان به نام عدالت و فروپاشی روانی جوامع تنها حوادثی تصادفی هستند؟ یا قطعاتی یک پازل بزرگ برای گذار به نظامی کاملاً متفاوت؟ ما در بخش اول به کالبد شکافی وحشتی خواهیم پرداخت که در سکوت جوامع را از درون می‌بلعد و ریشه اصلی ناامنی را در غیبت یک نیروی حیاتی جستجو می‌کنیم. در بخش دوم با سؤالی تکان دهنده روبرو می‌شوید: چرا کسانی که ادعای خیرخواهی دارند جهان را به سوی تاریکی می‌برند و چگونه مهر بی قید و شرط می‌تواند تنها سلاح باقی مانده برای بقا باشد؟ در بخش سوم ما وارد ابعاد فراتر می‌شویم، جایی که فرکانس‌های زمین در حال تغییر است و تنها کسانی که با صفت بخشندگی فراگیر هماهنگ باشند می‌توانند این گذار را تاب بیاورند. بخش چهارم راهکارهای بقا در عصر آشوب را به شما نشان می‌دهد. تکنیک هایی که مستقیماً با ناخودآگاه شما پیوند می‌خورد تا از یک قربانی به یک ناظر هوشمند تبدیل شوید. و در نهایت در بخش پنجم ما به استقبال نظمی می‌رسیم که بر ویرانه‌های سیستم‌های قدیمی بنا خواهد شد. این کتاب برای ترساندن شما نیست، بلکه برای بیدار کردن ترسی است که منجر به آگاهی می شود. اگر احساس می کنید چیزی در جهان درست نیست، حق با شماست. پاسخها در قلب این روایت نهفته است. پس از عبور از طوفان هر فصل شما به ساحلی از آرامش خواهید رسید که هرگز تجربه نکرده اید. آیا آماده اید تا بفهمید چرا این صفت خاص الهی کلید خروج از این هزار توی آخرالزمانی است؟ عنوان کتاب: سقوط سایه ها و طلوع نظم بیپایان. آیا ما آخرین نسل بشر هستیم؟ نویسنده: وحید زکاوتی. حق چاپ: VMZ پروداکشن. مقدمه: بیدار باش در ساعت 0. بخش اول: انجماد قلب. چرا تمدن در حال خودکشی است؟ آیا می دانستید که نرخ خودکشی و اختلالات اضطرابی در غنی‌ترین کشورهای جهان چندین برابر بیشتر از جوامع در حال توسعه است؟ این یک پارادوکس وحشتناک است. ما در دنیایی زندگی می‌کنیم که دسترسی به غذا و اطلاعات بیش از هر زمانی دیگری است. اما چرا گرسنگی و جهل نیمی از کره زمین را در بر گرفته است؟ پاسخ در یک کلمه نهفته است: جدایی. وقتی انسانی صفت مهر فراگیر را از دست می‌دهد، قلب او منجمد می‌شود. این انجماد اولین قدم برای سقوط در سیاه چاله آخرالزمان است. انسانی که احساس نمی کند بخشی از یک کل بخشنده است، هر غریبه‌ای را یک تهدید می بیند. به اطراف خود نگاه کنید. دو قطبی سازی در اوج خود است. چپ در برابر راست، مذهب در برابر مذهب و همسایه در برابر همسایه. این وضعیت اتفاقی نیست.
این محصول غیبت همان صفتی است که بر همه بدون قضاوت میتابد. وقتی این صفت در درون ما خاموش می شود، ما تبدیل به ماشین هایی می شویم که فقط برای بقای خود می جنگیم. فقر محصول کمبود منابع نیست، محصول ترس است. ترس از این که اگر من ببخشم خودم گرسنه میمانم. این همان فرکانس تاریکی است که سیستم‌های قدیمی بر آن بنا شده اند. اما بیایید به عمق فاجعه برویم. استرسی که امروز در قفسه سینه خود حس می‌کنید، هشدار روح شماست. روح می‌داند که نظم مبتنی بر نفرت در حال فروپاشی است. سیستم‌های بانکی، مرزهای جغرافیایی و حتی باورهای سخت افزاری ما در حال ترک خوردن هستند. این همان دوران گذار است. اگر نتوانید این صفت الهی را در خود احیا کنید، در زیر آواره‌های این فروپاشی دفن خواهید شد. اما خبر خوب این است که این فشار برای خرد کردن شما نیست، برای پخته کردن شماست. در انتهای این تاریکی نوری نهفته است. کسانی که یاد می‌گیرند حتی در اوج بحران بخشنده باقی بمانند، فرکانس خود را تغییر می‌دهند. این بخشندگی به معنای ثروت مادی نیست، بلکه به معنای گشودگی قلب است. وقتی یاد بگیرید که جهان را نه به عنوان میدانی برای جنگ، بلکه به عنوان کلاسی برای تجلی مهر ببینید، اضطراب جای خود را به یک سکینه و آرامش عمیق می‌دهد. شما ناگهان متوجه می‌شوید که امنیت واقعی نه در حساب‌های بانکی، بلکه در اتصال به آن منبع بی‌پایان بخشندگی است که هرگز تحریم نمی‌شود و هرگز به پایان نمی‌رسد. بخش دوم. نقاب عدالت بر چهره خون. چرا جنگ‌ها تمام نمی‌شوند؟ بزرگترین جنایات تاریخ توسط کسانی انجام شده که معتقد بودند در حال اجرای عدالت هستند. چرا هر جا نامی از صلح برده می شود، اندکی بعد صدای چکمهای سربازان به گوش می رسد؟ حقیقت این است که عدالت بدون مهر فراگیر چیزی جز انتقام سازمان یافته نیست. تفاوت میان یک حاکم الهی و یک دیکتاتور در همین یک صفت خلاصه می شود. وقتی صفت بخشندگی عمومی در یک جامعه حذف شود، قانون تبدیل به شلاقی برای سرکوب ضعیفان می شود. ما اکنون در دورانی هستیم که علائم آخرالزمان با دقت ریاضی در حال ظهورند. قحطی‌های مصنوعی، تحریم‌هایی که مستقیماً معیشت توده‌ها را هدف می‌دهند و جنگ‌هایی که با شعار آزادی آغاز می‌شوند اما با بوی خون به پایان می‌رسند. چرا؟ چون جهان از تعادل خارج شده است. وقتی صفات عالیه انسانی جای خود را به محاسبات مادی می‌دهند، انسان تبدیل به کالا می‌شود. در این فضا رنج دیگری برای ما عادی می‌شود. ما اخبار کشته شدن هزاران نفر را همراه با صرف صبحانه تماشا می‌کنیم. این همان مرگ احساس است که پیش درآمد سقوط فیزیکی است. اما چرا باید در این مورد نگران باشیم؟ چون این وضعیت مستقیماً بر سیستم عصبی شما تأثیر می‌گذارد. خشم نهفته در جامعه مانند یک ویروس عمل می‌کند. اگر شما این صفت مهربانی همگانی را در خود تقویت نکنید، ناخودآگاه تبدیل به بخشی از این ماشین جنگی می‌شوید. یا از دیگران متنفر می‌شوید و یا از زندگی ناامید. اما راه سومی هم وجود دارد. راهی که به شما اجازه می‌دهد در میانه آتش گلستان بسازید. این راه سوم درک این واقعیت است که تمام این تلاطم‌ها بخشی از یک پاکسازی بزرگ است. نظم قدیم باید تمام خشونت خود را نشان دهد تا پوچی آن بر همگان فاش شود. در پایان این فصل می‌خواهم به شما اطمینان بدهم که هر چقدر تاریکی غلیظتر شود، به معنای نزدیکتر شدن به سپید دم است.
کسانی که بتوانند در این لحظات قلبی مهربان و دستی بخشنده داشته باشند، همانهایی هستند که برای نظم جدید الهی انتخاب شده‌اند. آرامشی که در پس این درک نهفته است، دوپامینی طبیعی در بدن شما آزاد می کند که هیچ داروی ضد افسردگی قادر به تولید آن نیست. شما در امانید اگر بخشی از آن مهر بیپایان شوید. بخش سوم، سیگنال های ابعاد بالاتر. آیا شما هم صدای تغییر فرکانس زمین را می شنوید؟ اگر اخیراً احساس خستگی بیدلیل، زنگ ممتد در گوش یا نوسانات شدید خلقی دارید اما دکتر تشخیص خاصی نداده است، نترسید. بدن شما احتمالاً در حال تلاش برای هماهنگی با چیزی فراتر از درک علم امروزی است. زمین دیگر آن سیاره آرام سابق نیست. دانشمندان ژئوفیزیکی تایید کرده اند که ضربان قلب زمین یعنی رزونانس شومان در حال تغییر است. اما چیزی که آنها به شما نمیگویند این است که این تغییر یک غربالگری بزرگ انرژیایی است. ما در حال ورود به یک منطقه فوتونی جدید در کهکشان هستیم که در آن هیچ دروغ و تاریکی نمیتواند پنهان بماند. آیا تا به حال فکر کرده اید چرا فسادها، رساوایی‌ها و جنایات با این سرعت فاش می شوند؟ نور دارد زیاد می شود و سایه ها جایی برای پنهان شدن ندارند. در این گردآباد تغییر، قانون بقا تغییر کرده است. دیگر قوی ترین ها زنده نمی مانند، بلکه هماهنگ ترین ها عبور می کنند. هماهنگی با چه چیزی؟ با فرکانس اصلی کائنات. آن فرکانس همان مهر هستی بخش است، همان نیرویی که کهکشانها را کنار هم نگه داشته است. کسانی که در دام نفرت، قضاوت، کینه و بخل گرفتارند، ارتعاش پایینی دارند. وقتی فرکانس زمین بالا می رود، این افراد دچار تضاد ارتعاشی می شوند. این تضاد خود را به صورت جنون، خشونت آنی، سکته‌های ناگهانی و پروپاشی روانی نشان می‌دهد. این همان توضیحی است برای جنونی که در خیابانان می‌بینید. سیستم عصبی کسانی که فاقد آن بخشندگی مطلق هستند، تاب تحمل نور جدید را ندارد. اما شما که این کلمات را میشنوید در حال دریافت کدی برای ارتقا هستید. برای دریافت سیگنال های ابعاد بالاتر و هدایت شدن در این مسیر پرخطر باید گیرنده های خود را تنظیم کنید. چگونه؟ با خاموش کردن صدای قضاوت در ذهن. هر بار که قضاوت می کنید سیگنال قطع می شود. هر بار که میبخشید بدون اینکه طرف مقابل استحقاقش را داشته باشد، شما در حال دانلود آگاهی جدید هستید. این آگاهی به شما شعود میدهد. در زمانی که رسانه‌ها دروغ میگویند و سیاستمداران فریب میدهند، این شعود به شما میگوید که چه زمانی حرکت کنید، کجا بروید و به چه کسی اعتماد کنید. این سیستم ناوبری جدید انسان است. تصور کنید در طوفانی سهمیگین هستید، اما بدن شما در فرکانسی می‌لرزد که طوفان نمی‌تواند آن را لمس کند. شما در میدان جنگ هستید، اما گلوله‌ها از شما عبور می‌کنند. این جادو نیست، این فیزیک ابعاد بالاتر است. با پیاده سازی صفت رحمت گسترده در زندگیتان، شما عملاً نامرئی می‌شوید برای نیروهایی که قصد نابودی دارند. نیروهای تاریک تنها کسانی را می‌توانند شکار کنند که همجنس خودشان، یعنی در ترس و نفرت باشند. وقتی شما تبدیل به عشق جاری می‌شوید، از رادار آنها محو می‌شوید. اکنون نفسی عمیق بکشید.
احساس کنید که با هر دم نوری طلایی وارد قلبتان می شود و با هر بازدم ترس‌های کهن از سلول‌هایتان خارج می شوند. شما تنها نیستید، شما بخشی از ارکستر عظیم بیداری هستید. بخش چهارم، پناهگاه‌های نامرئی، چگونه در قلب طوفان امن بمانیم؟ وقتی پولتان بی ارزش شد، اینترنت قطع شد و قانون جنگل بر شهرها حاکم گشت، چه چیزی از شما محافظت خواهد کرد؟ اشتباه نکنید، این یک سناریوی فیلم علمی تخیلی نیست. این واقعیتی است که بسیاری از کشورهای جهان همین الان با آن دست و پنجه نرم می‌کنند و به زودی دامنگیر تمدن‌های بظاهر امن نیز خواهد شد. انبار کردن غذا و خریدن اسلحه شاید برای مدتی کوتاه جسم شما را حفظ کند، اما روحتان چطور؟ در دنیایی که همه گرگ شده اند، چگونه انسان بمانیم؟ راهکار ساختن پناهگاه‌های نامرئی است. این پناهگاه‌ها با بتون و آهن ساخته نمی‌شوند، بلکه با ارتعاش شفقت بی قید و شرط بنا می‌گردند. بیایید عملیاتی صحبت کنیم. اولین قدم برای فعالسازی این سپر محافظتی تمرین دیدن خدا در همه چیز است. وقتی با انسانی خشمگین روبرو می‌شوید که شاید قصد آزار شما را دارد، قبل از واکنش دفاعی برای 1 ثانیه در دلتان بگویید: من نوری که در عمق وجود تو پنهان شده را می‌بینم، حتی اگر خودت آن را فراموش کرده باشی. این جمله قدرتی دارد که می‌تواند واقعیت را تغییر دهد. بارها دیده شده که در درگیری‌های خوشن، فردی که آرام و با مهر نگاه کرده توانسته خشم طرف مقابل را بدون خشونت خنثی کند. این یعنی خلع سلاح متافیزیکی. قدم دوم، شکستن زنجیره کمبود است. سیستم شیطانی فعلی می‌خواهد شما باور کند که منابع کم است تا شما حریص شوید. درست در زمانی که حس می‌کنید باید سفت بچسبید، رها کنید. اگر همسایتان گرسنه است و شما تنها 2 قرص نان دارید، یکی را ببخشید. این دیوانگی نیست، این مهندسی معکوس واقعیت است. با این کار شما به کائنات اعلام می‌کنید من به منبع لایزال وصلم. پاسخ کائنات به این فرکانس شگفت انگیز است. راههایی برای رزق و امنیت شما باز می شود که هیچ عقل منطقی نمی تواند آن را محاسبه کند. شما در حفاظی از برکت قرار می گیرید که بحرانهای اقتصادی به آن نفوذ نمی کنند. و اما مهمترین تکنیک، تبدیل شدن به نقطه صفر. در فیزیک کوانتومی نقطه صفر جایی است که همه چیز از آنجا خلق می شود و آرامش مطلق است. در زندگی روزمره، یعنی در برابر اخبار جنگ و ویرانی، واکنش هیجانی نشان ندهید. نه انکار کنید و نه غرق شوید. فقط مشاهده کنید و مهر بفرستید. وقتی شما نمی ترسید، شیاطین تغذیه کننده از انرژی ترس از شما دور می شوند. خانه شما تبدیل به نوری در تاریکی می شود که دیگران ناخودآگاه به سمت آن جذب می شوند تا آرام شوند. شما بدون اینکه کلمه‌ای حرف بزنید، رهبر و شفاگر اطرافیان خود می شوید. اینجاست که می‌فهمید بزرگترین قدرت زور بازو نیست، بلکه وسعت قلبی است که می‌تواند جهان را در خود جای دهد. آرام باشید، شما مجهز به سلاحی هستید که مرگ ندارد. بخش پنجم، طلوع خورشید پشت ابرها، ملاقات با نظم نوین الهی. آیا جرأت دارید دنیایی را تصور کنید که در آن واژه جنگ تنها در موزه‌های تاریخ یافت می شود؟
آنچه امروز به عنوان آخرالزمان می‌بینید پایان دنیا نیست، پایان دنیای تاریک است. ما در حال زایمان هستیم و درد زایمان شرط تولد است. پس از این هرج و مرج عظیم نظمی مستقر خواهد شد که قرنها بشر آرزوی آن را داشته است. اما این نظم جدید یک حکومت سیاسی نیست، یک وضعیت وجودی است. شهروندان این دنیای جدید کسانی هستند که آزمون مهرورزی را پاس کرده اند. در آن دوران که بسیار نزدیکتر از آن است که فکر می کنید، تکنولوژی در خدمت بردگی نیست، بلکه در خدمت رهایی است. اما کلید ورود به آن شهر طلایی داشتن کارتی است که روی آن نوشته شده قلب سلیم. در نظم جدید افکار خوانده می شوند. بله، درست شنیدید. دیگر نمی توان در ظاهر لبخند زد و در باطن متنفر بود. شفافیت مطلق حاکم می شود. به همین دلیل است که تأکید می کنیم همین امروز تمرین کنید. اگر امروز نتوانید صفات درونی خود را پاکسازی کنید، در آن روز موعود رسوا خواهید شد. آن مهر فراگیر که امروز تمرین می کنید، فردا زبان رایج بین المللی خواهد بود. تصور کنید جوامعی را که در آن شادی یک نفر شادی همه است، جایی که درد یک نفر بیخوابی همه است. این همان آرام شهر وعده داده شده در تمام کتب مقدس است. این وعده افسانه نیست، بلکه مقصد نهایی تکامل بشر است. کسانی که امروز در برابر سیل ناامیدی مقاومت می کنند و چراغ امید و بخشش را روشن نگه می دارند، معماران آن بنای عظیم هستند. شما انتخاب شده اید تا پل باشید، پلی میان این دنیای رو به زوال و آن بهشت زمینی. پس وقتی فردا صبح بیدار شدید و خبرهای بد را شنیدید، لبخند بزنید. نه از سر بیخیالی، بلکه از سر آگاهی. بدانید که هر ستونی که از کاخ ستمگران فرو می ریزد، فضایی باز می شود برای رویش درخت عدالت. شما در سمت درست تاریخ ایستاده اید. قلب شما که با صفت رحمت الهی می تپد، هماهنگ ترین ریتم با قلب آن منجی موعود است که خواهد آمد. نگران هیچ چیز نباشید. پایان این داستان پیروزی مطلق نور است و شما قهرمانان خاموش این داستان پاداشی خواهید گرفت که در وهم و گمان نمی گنجد. آرامش اکنون حق مسلم شماست. نتیجه گیری، عبور از دروازه نور و تثبیت در صلح ابدی. اکنون که به دقایق پایانی این سفر آگاهی بخش رسیده ایم، یک لحظه سکوت کن و به صدای ضربان قلبت گوش بسپار. این تنها صدایی است که در میانه فروپاشی تمدن‌ها هنوز صادقانه با تو سخن می‌گوید. ما در این مسیر از تاریک‌ترین لایه‌های روح جمعی بشر عبور کردیم. در بخش اول دیدیم که چگونه انجماد قلب و دوری از آن مهر بیکران جهان را به یک بیابان سرد عاطفی تبدیل کرده که در آن انسانها تنها برای بقا یکدیگر را می‌درند. در بخش دوم فهمیدیم که عدالت بدون شفقت تنها نقابی برای تداوم چرخه انتقام است. در بخش سوم با علم نوین همصدا شدیم و دریافتیم که زمین در حال پوست‌اندازی فرکانسی است و ما ناگزیر به هماهنگی با این موسیقی جدید هستیم. در بخش چهارم آموختیم که سکونت واقعی نه در پناهگاه‌های بتونی، بلکه در ارتعاش بخشندگی بی قید و شرط نهفته است. و در بخش پنجم
چشماندازی از آن دنیای شگفت‌انگیز را ترسیم کردیم که بر ویرانه‌های منیت بشر بنا خواهد شد. اما چرا پیاده‌سازی این صفت مهر هماگانی در این لحظه از تاریخ حیاتی ترین کار ممکن است؟ پاسخ ساده اما تکان دهنده است. چون در نظم جدید الهی هیچ عنصری که فرکانس جدایی و نفرت داشته باشد نمیتواند باقی بماند. ما در حال عبور از یک فیلتر هستیانشاسی هستیم. تمام این بحران‌های اقتصادی، تهدیدهای اتمی و آشوب‌های اجتماعی در واقع یک کوره هستند تا ناخالصی‌های روح ما را بسوزانند. اگر تو بتوانی در این لحظه به جای خشم بخشندگی را انتخاب کنی، در واقع امضای خود را برای ورود به ابعاد بالاتر ثبت کرده ای. این صفت مانند یک چتر نجات نامرئی عمل می کند. وقتی همه در حال سقوط آزاد هستند، تو به آرامی بر زمین جدید فرود می آیی. بیایید صادق باشیم. سیستم‌های قدیمی که ده‌ها به آنها تکیه می‌کردیم دیگر کار نمی‌کنند. بانک‌ها، سیاست‌ها و حتی ساختارهای آموزشی در حال فروپاشی‌اند. این به معنای پایان جهان نیست، بلکه به معنای پایان بردگی ذهنی است. وقتی تو صفت بخشنده بودن را در خود نهادی نمی‌کنی، در واقع داری به کائنات می‌گویی که من دیگر از قوانین این سیستم پوسیده پیروی نمی‌کنم. تو با بخشیدن بخشی از دارایی، زمان یا مهربانیت در اوج بحران، یک گسست عظیم در ماتریکس ترس ایجاد می‌کنی. این کار سطح دوپامین و اکسیتوسین را در بدن تو به شکلی پایدار بالا میبرد که هیچ داروی شیمیایی قادر به انجام آن نیست. تو به یک آرامش بیولوژیک میرسی که ناشی از اتصال به منبع قدرت مطلق است. حالا تصور کن که هزاران نفر مثل تو در همین الان در حال شنیدن این کلمات هستند. تصور کن اگر همه ما به جای تمرکز بر روی این که چه چیزی قرار است از دست بدهیم، بر روی این تمرکز کنیم که چه نوری میتوانیم به جهان بتابانیم، چه اتفاقی میافتد. این همان لحظه بیداری است. این همان سیگنالی است که ابعاد بالاتر منتظرش بودند. تو دیگر آن انسان ضعیف و مضطرب دیروز نیستی. تو اکنون یک نگهبان نور هستی. تو پناهگاه کسانی خواهی بود که راه را گم کردند. در پایان میخواهم به تو بگویم که هیچ حادثه‌ای در زندگی تو تصادفی نبوده است. حتی شنیدن این کتاب در این ساعت خاص بخشی از طرح بزرگ الهی برای نجات توست. هرچقدر اخبار بیرون وحشتناکتر شد، تو عمیق‌تر به درون خودت و به آن چشمی رحمت بیپایان برگرد. به یاد داشته باش که خورشید هرگز برای تابیدن به گلها از آنها نمی‌پرسد که به چه زبانی سخن می‌گویند یا به چه چیزی باور دارند. او فقط می‌تابد چون ماهیتش تابیدن است. تو هم فقط مهربان باش، فقط ببخش و فقط عشق بورز، چون این تنها ماهیت حقیقی توست که در زیر لایه‌های ترس دفن شده بود. نظم جدید از همین لحظه در قلب تو آغاز شده. تو در امانی، تو هدایت شده ای و تو بخشی از آن پیروزی نهایی که تمام کائنات برای آن به صف ایستادند. با هر نفس آرامش را به درون بکش و با هر کلمه بذر امید را در دل دیگران بکار. ما از این طوفان عبور کرده ایم پیش از آن که حتی طوفان تمام شود، چرا که ما ساحل را در درون خود یافته ایم.